توی 5 جلسه میخوایم با هم 5 تا کیک برشی درست کنیم که مناسب مهمونی و پذیراییه. سومین آموزشمون کیک پرطرفدار باقلواییه. اول شربتش رو درست میکنیم. شکر، آب، گلاب و زعفرون رو با هم مخلوط کنید و بذارید روی حرارت. زعفرونی که اینجا استفاده میکنم محصول خودمونه که پیج محصولمون رو توی کپشن براتون گذاشتم. شربت همین که شکر حل شد از روی حرارت بردارید و نیازی نیست که بجوشه. حالا با هم کیکش رو درست میکنیم. تخم مرغ رو به همراه شکر، وانیل و پودر هل با دور تند همزن 5 دقیقه بزنید تا کاملا حجیم، کرم رنگ و کشدار بشه. روغن مایع رو به همراه شیر، ماست، عسل یا شربت بار و کمی زعفران اضافه کنید و در حد مخلوط شدن با دور کند همزن هم بزنید. حالا آرد رو به همراه بیکینگ پودر روی مواد علک کنید. اینجا دیگه همزن برقی رو بذارید کنار. با همزن دستی به آرومی مخلوط کنید تا جایی که موادتون کاملا یک دست بشه. کف قالب 25x35 رو کمی چرب کنید. مواد رو بریزید داخل قالب و مطمئن بشید که به صورت مساوی داخل قالب پخش شده. قالب رو چند بار بکوبید روی سطح کار تا حباب مواد خارج بشه و بذارید توی فر تا پختش رو انجام بده. بعد از پخت اگه روی طلایی نشده بود گری رو بزنید. بعد بذارید کیکتون ولرم بشه و به سایز دلخواه برش بزنید. حالا شربت خنک شده رو آروم آروم روی کیک ولرم بریزید تا جذب کیک بشه. 1 ساعت توی یخچال بهش استراحت بدید تا کاملا خنک بشه و نوش جونتون.